اگه توی آبرنگ مبتدی هستی و عاشق نقاشی هستی، این ویدیو رو از دست نده که میخوام بینی رو با آبرنگ بکشم. بریم که شروع بکنیم. خب همونجور که یادتون هستش جلسه قبلی ویدیوی قبلی اومدیم با هم بینی رو فرمش رو کار کردیم و در نهایت به همچین چیزی رسیدیم که اگر که ویدیوش رو ندیدین حتما این بالا بزنید روش و ویدیوی قبلی رو ببینید که بتونین آبرنگیش رو امروز بکشین. هم من اینجا کشیدم لب قبلیمون هست و رنگاش تقریبا رنگ ها تکرار میشه، هم توی چشممون و هم توی لب. تقریبا رنگ ها یک بیسی رو دارن. از رنگ صورتی و سبز ما خیلی استفاده روی بینی کار بکنیم. یک کمی طرحمون رو با پاکن خمیری کم رنگ میکنیم به خاطر اینکه کارمون رو کثیف نکنیم. رو اسپری میکنیم صورتی و سبزمون. دوباره از رنگ های رد براون، برت آمبر اینها هم استفاده میکنیم برای سایه هامون، ترکیبامون. رنگ آبی رو میذاریم اینجا اگر که نیاز شد از هم استفاده میکنیم. خب اولین رنگی که میسازم رنگ پوسته. تونالیته های مختلف میتونیم در بیاریم دیگه. و اگه سبزشون مقدار بیشتر میدم. از کم رنگ ترین رنگ از رنگ های روشن استفاده میکنم و آروم آروم تیره میکنیم. خب ما سفیدی روی تیغه بینی رو میذاریم باشه، خیلی رنگ نمیذارم. یکم بهش فرصت میدم خوش بشه یا با سشوار خشکش میکنم. خب ما اینجا میایم آروم آروم رنگ ها رو لایه لایه اضافه میکنیم. فقط اینجا مقوام خیلی خیس نیست. هر تیکه رو که کار میکنم با همون نم قلمم میام محو میکنم رنگ ها رو. از رنگ‌های گرم استفاده می‌کنم برای زیر بینی، برای پرها، چون جایی هستش که خون جریان داره. ما باید به این توجه بکنیم. به خاطر همین قرمزتر معمولاً دیده میشه، گرمتر دیده میشه این قسمت. حالا الان آروم آروم میام تیرگی ها رو اضافه میکنم، چون با تیرگی ها، سایه ها و نورها ما میتونیم حجم بینی رو در بیاریم. حفره بینی داخلش تیره هستش و در نهایت ما از رنگ خیلی تیره قهوه‌ای سوخته استفاده میکنیم، ولی میایم زیرش رو از یک قهوه‌ای که توش قرمزی داره و گرمتر هست استفاده میکنیم، برای اینکه میخوایم سایه ها رو هم در نهایت مشخص کنیم. زیر بینی معمولا سایه میافته چون که برجستگی به وجود اومده و زیر برجستگی ها همیشه سایه هستش. الان این قسمتی که من دارم کار میکنم نمدار هستش، همون نمی که از قلموی من گرفته و این فرصت خوبی هستش که بخوایم قسمت پره های بینی، سوراخ بینی رو کار بکنیم، چون خط نمیافته و رنگ ها آروم آروم، نه خیلی زیاد ولی کمی محو میشن و کار ما رو لطیف میکنه.
نفس کشیدن یادتون نره. من اینجا بنفش رو هم اضافه کردم به خاطر اینکه از بنفش و قهوه‌ای ترکیبشون برای سایه ها استفاده میکنیم و برای زیر بینی مطمئنا من از بنفش هم با ترکیب قهوه‌ای استفاده خواهم کرد. وقتی ما لایه لایه رنگا رو اضافه میکنیم باعث میشه کارمون لطیفتر و نرمتر دیده بشه و رنگ ها آروم آروم روی هم قرار بگیرن و رو رنگ دلخواه ما برسه. الان اینجایی که من دارم کار میکنم کاملا زیرش نم داره و به خاطر همین خیلی رنگ ها قشنگ محو میشه، نرم میشه. وقتی تیرگی ها رو میذاریم متوجه میشیم که چه رنگ ها و چه سایه ها و نورهایی به کارمون باید اضافه بکنیم. همونطور که قبلا هم بهتون گفتم بینی یکی از پرچالش ترین قسمت ها و اجزای صورت هستش، هم طراحیش هم رنگ‌گذاریش. گاهی نیاز هستش که به خودتون فرصت بدین، پس عجله نکنین برای رسیدن به اون نتیجه‌ای که مد نظرتونه. برای من خیلی پیش اومده که تا دیر وقت، تا نزدیکای صبح حتی بیدار بودم تا اینکه به اون نتیجه‌ای که میخوام برسم. پس باید مبارزه کنیم، باید تلاش بکنیم و باید تمرین بکنیم. مطمئن باش وقتش که برسه نتیجه کارتو میبینی و کلی ازش لذت میبری. برای رسیدن به هدفات یک بازه‌ای رو برای خودت در نظر بگیر. اگر تو اون بازه زمانی به هدفت رسیدی پس راهو داری درست میری و ادامه میدی. ولی اگر تو اون بازه زمانی به هدفت نرسیدی مطمئن باش که باید یک راه دیگر رو هم امتحان بکنی. شاید از اون یکی راه به نتیجه دلخواهت رسیدی. خب این هم از چالش امروزمون بینی که تمومش کرد و جلسه بعدی میخوایم کل صورت رو با هم طراحیش رو انجام بدیم، چون تمام اجزای صورت رو تک به تک با هم دیگه کار کردیم، چه طراحیش رو چه آبرنگیش رو، و حالا وقت اون رسیده که طراحی یک صورت کامل رو با هم دیگه صحبتش بکنیم و وقتی که اون تموم بشه آبرنگیش بکنیم. پس خیلی هیجان انگیز خواهد بود، همراه هم باشین. خب ویدیو امروز چطور بود؟ براتون مفید بود؟ آیا تونستین از چالش بینی به راحتی عبور بکنین؟ برام کامنت بذارین که چالش کارتون کجا بود تا بتونم راهنماییتون بکنم. اگر که نظری دارین، پیشنهادی دارین، حتما برام کامنت بذارین و اگر ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین، سابسکرایب کنین و من حمایت بکنین. من آلمان زندگی میکنم در شهر برلین و کسانی که در برلین زندگی میکنن میتونن در کلاس‌های حضوری من شرکت بکنن. برای من پیام بذارین تا اطلاعات کامل رو در اختیارتون بذارم. تا بعد.